سلام، من حسین هستم و اینجا کانال خانم و آقای معمار هست. ما توی این کانال راجع به معماری منظر و مسائل مربوط به اونها صحبت میکنیم. این جلسه قصد داریم راجع به یکی از پرکاربردترین نرم افزارهایی که توی معماری و معماری منظر استفاده میشه صحبت کنیم. در واقع نرم افزاری که میخوام الان راجعش بحث بکنم نرم افزار اسکچاپ هست. یکی از پرکاربردترین نرم افزارهایی که توی حوزه معماری و معماری منظر میشه ازش استفاده بکنیم. این نرم افزار در واقع حالا یک تاریخچه‌ای داره که ما ازش میگذریم. نحوه نصبش و اینکه نسخه های در واقع قفل شکسته‌شو بخواید استفاده بکنید به خاطر قوانین یوتیوب من نمیتونم اینجا اشاره بهش بکنم، اما اگر یه سرچ ساده توی اینترنت بکنید احتمالاً هم منبع دانلودش و هم حالا روش‌های فعال سازیشو به راحتی پیدا میکنید. این نرم افزار چند تا ویژگی داره. مهمترین ویژگیش اینه که کار کردن باش بسیار راحته. شما یه دید سه‌بعدی داشته باشید خیلی راحت میتونید شروع کنید باش کار کردن. قدرت نرم افزارهایی مثل 3D Max یا مثلا راینو یا امثالمون نداره، اما نکته مهم اینه که کار کردن باش بسیار راحته و بیش از 70-80% کارهایی که شما لازم دارید و به راحتی و بدون حتی نصب یک پلاگین میتونید توی اسکچاپ انجام بدید. نکته دیگه که به حجم بسیار زیادی پلاگین براش در واقع وجود داره. توی داره ساخته شده پلاگین های رایگان، پلاگین های پولی که بنا به نیازتون میتونید از اون استفاده کنید. خب به تبع استفاده از پلاگین ها قدرت نرم افزار رو هم خیلی خیلی زیاد افزایش میده. همچنین مدل های آماده بسیار زیادی براش وجود داره. خود سایت در واقع اسکچاپ که حالا در ادامه آموزش در واقع راجعش صحبت می‌کنیم، حجم بسیار زیادی مدل‌های آماده رو برای شما داره. انواع اقسام درخت، فیگورای انسانی، نمیدونم حیوانی، ماشین یا حالا حتی یه سری مدل‌های آماده کاملا توی اون وجود داره و میتونید دانلود بکنید و ازش استفاده بکنید. پس بریم راجبش صحبت بکنیم. خب زمان که نرم افزار اسکچاپ رو در واقع شروع به کار میکنید، ران میکنید، با این صفحه روبرو میشید. تو این صفحه در واقع یک سری تمپلیت های این بالا به شما پیشنهاد داده. تمپلیت های در واقع دیفالت خود اسکچاپ هست. اینجا اگر بخواید فایلی رو باز بکنید، قبلا سیو کردن روی سیستمتون، میتونید اینجا بازش بکنید و کارتون ادامه بدین. این پایین هم در واقع یه سری اون پروژه‌ای که قبلا انجام دادید، آخرین فایل هایی که سیو کردید رو بهتون نشون میده. توی این تمپلیت ها در واقع چند تا واحد اسم شما می‌بینید زیرش نوشته آرکیتکچرال سیمپل که در واقع این حالا یه تمپلیتیه که به معماری شاید نزدیک‌تر باشه یا مثلا تمپلیت های دیگه که حالا هر کدوم که خودتون سلام میدین استفاده بکنید. زیرش یه واحدی نوشته متر، اینچ، متر، میلیمتر، سانتی متر. حالا اون دیگه بستگی داره که اینکه شما چه کاری دارید انجام میدید. خب ما توی در واقع اگر از واحدهای اینچ استفاده می‌کنید بهتره که از این در واقع تمپلیت هایی که با واحد اینچ اومده است در واقع شروع به کار بکنید. اگر مثلا ما از متر و میلیمتر و سانتی متر استفاده میکنید از در واقع یکی از این تمپلیت ها. اگر کار معماری یا معماری منظر انجام میدید، واحدات و متراژات و متراژهای بزرگ، خب علل قاعده واحد متر برای شما بهتره. اگر کار دقیق تر انجام میدید مثل طراحی داخلی، حالا خیلی دیگه ظریف‌تر مثلا طراحی صنعتی باشه انجام میدید، میتونید از واحد سانتی متر و متر استفاده بکنید. اینجا یه دایره زیر هر کدوم از این تمپلیت ها اینه که اگه موس روش نگه دارید یه علامت در واقع قلب اینجا برای شما میاد که اگر روش کلیک بکنین اون در واقع تمپلیت میشه تمپلیت دیفالت شما. مثل این که حالا من مثلا اینجا کلیک میکنم، در حالی که من خودم همیشه در واقع از واحد آرکیتکچرال و متر استفاده میکنم به عنوان واحد دیفالت خودم. بنابراین روی این کلیک میکنم و بعد روی در واقع تمپلیت کلیک میکنم. با این کار صفحه اسکچاپ برای شما باز میشه. احتمالاً توی بعد و در واقع کار و اگر اولین باره که این نرم افزار نصب میکنید با یه همچین فضای روبرو نمیشید. حالا ممکنه بعضی از این در واقع در ابزارها اینجا برای شما نشون داده بشه، بعضی از این تری ها اینجا بهتون نشون داده بشه. در ادامه من بهتون توضیح میدم که چطور اینها رو بتونید در واقع تنظیم بکنید روی صفحه و برسید به اون چیدمان مورد نظر خودتون. یه توضیح کلی من فقط بهتون بدم. این بالا دکمه‌های فایل، ادیت، ویو مثل همه در واقع نرم افزارهای ویندوز این گزینه‌ها این بالا هست. ما در طول کار مرتب به این در واقع نوار بالا مراجعه می‌کنیم. حالا به موقعش توضیح میدیم که هر کدوم چه کاری برای شما انجام میده.
یه سری ابزارها رو در واقع این قسمت یا این قسمت یا بعضا حالا برای تنظیمات خودتون توی قسمت‌های مختلف صفحه میتونید داشته باشین. و یه سری تری اینجا ما داریم. این تری ها در واقع خیلی کارهای زیادی برای ما انجام میدن که به فراخور موضوع بهش برخورد خواهیم کرد. اینجا هم که اون صفحه اصلی شما از محل ترسیم، حالا 2 بعدی 3 بعدی، یه اشل انسانی هم معمولا اینجا میذارن که یه حدودی از کار دستتون بیاد، به راحتی میتونید انتخاب کنید، حالا پاکش کنید یا هر چیز. پس در گام اول من میام و نحوه تنظیم این چیدمان و چیدمانی که مطلوب خودمه در واقع اون رو انجام میدم. شما اگه دوست داشتید میتونید هر کدوم از اینا مطابق توضیحاتی که بهتون میدیم در آینده مرتب کنید و باش کار بکنید. این بالا در واقع این ابزارها رو من بخوام براتون توضیح بدم. خب منوی فایل مثل همه در واقع منوهای فایل توی نرم افزار ویندوز، نیو که در واقع یه فایل جدید برای شما باز میکنه، اوپن اگر فایلی رو قبلا سیو کردید براتون باز میکنه، سیو میتونید فایلی که آماده کردید رو سیو کنید، سیو از در واقع میاد همون فایل جدید با یه نام دیگه اگه بخواید در یک مقصد جدید ذخیره‌اش بکنید و گزینه دیگه که به مرور حالا بهش خواهیم رسید. توی ادیت هم در واقع میبینید که همون در واقع دکمه‌های استاندارد ویندوز رو داریم. آندو در واقع کاری اگر انجام دادید میخواید برگردید، همون کار کنترل زد رو برای شما انجام میده. ریدو در واقع آخرین کار رو مجددا برای شما تکرار میکنه و انجام میده. کات کپی پیست نرم افزارهایی که در واقع دستوراتی که در واقع شما توی بیشتر نرم افزارهای ویندوزی ازش استفاده میکنید. علل حساب ما برای تنظیم کردن در واقع این صفحه خودمون یا ورک اسپیس خودمون از در واقع منو ویو و گزینه تولبار استفاده میکنیم. روی این تولبار که کلیک بکنید با یه همچین صفحه روبرو میشید. اینجا یه لیستی از در واقع اون ابزارهایی که در واقع اینجا برای شما نمایش داده وجود داره نمایش داده میشه. بعضیش تیک خورده، بعضیش تیک نخورده. اونایی که تیک خورده در واقع شما روی صفحه میبینید. مثلا فرض کنید من اگر این کامera رو براتون تیک بزنم یا تیکش رو بردارم، میبینید که اینجا گوشه صفحه ظاهر میشه. این گزینه دیگه داره آپشن که اینجا در واقع 2 تا گزینه داره نشون داده میشه. اون بالایی در واقع حالتی هست که شما اگر موس رو در واقع روی هر کدوم از این در واقع دکمه برید یه توضیح کوچیکی راجع بهشون. من اینجا الان این دکمه کلوز میزنم، مثلا من موس رو میبرم روی این، یه توضیح راجع به این دستور به من میده، این ابزار به من میده که این ابزار چیکار داره میکنه، البته تا حدودی چطوری باهاش کار بکنه. مجددا میام اینجا یه گزینه دیگه اینجا داره که لارج آیکونه. اگر این تیک خورده باشه این آیکونا رو به صورت بزرگ نشون میده. اگر من تیکش رو بردارم میبینید که آیکونا کوچیک‌تر نشون داده میشه. این حالا بستگی به ابعاد اندازه مانیتور شما، حالا هر جور که راحت تری. من معمولا خودم این گزینه این تیک رو برمی‌دارم، ولی حالا شما اگر که دوست دارید میتونید این تیک رو داشته باشید. خب حالا بیایم و اینجا من فقط الان میخوام در واقع بهتون توضیح بدم که چطور صفحه خودتون رو تنظیم کنید. کاری که انجام میدیم من میام تمام اینا رو تیک میزنم فقط برای اینکه شما ببینید که چه اتفاقی میفته. قطعا من با همه اینا در طول کار در طول پروژه که انجام میدم کار ندارم، اما یه نکته وجود داره. بعضی از این در واقع تولبارها ابزارهایی دارن که مشترکن با یه سری ابزار دیگه و شما میتونید به فراخور حالا کاری که انجام میدین در واقع بعضی از این تولبارها رو ببندید یا بذارید باز باشه. من این تولبارها رو جدا جدا اینجا در واقع میچینم که فقط شما مشاهده بکنید من چه تولبارها اینجا دارم. قبل از اینکه ادامه بدم یه چیز دیگه هم بهتون بگم. چون که می‌بینید بغل بعضی از این تولبارها می‌بینید چند تا نقطه هست و وقتی موس من میبرم روی این تغییر پیدا میکنه، از اون حالت در واقع نشانگر خودش تبدیل میشه به این شکل. حالا اینجا اگه من کلیک کنم و درگ کنم اینو بیارم پایین، می‌بینید که این تولبار جدا میشه و میاد توی صفحه. حالا من میتونم اینو هر جای صفحه ببرم یا این دکمه ضربه در رو بزنم و ببندمش. یعنی اینکه مجددا این بالا این قسمت آبی رنگ، حالا برای تمپلیت شما ممکنه یه رنگ دیگه باشه، ولی مثلا این کلمه رو که نوشته اینو بگیرم درگ کنم برم این بالا، دوباره میتونم بندازمش سر جاش. یه کار دیگه هم که میتونم بکنم با درگ کردن اینا توی همون فضای بالا میتونم اینا رو در واقع همونطور که میبینید بیایم و ارگانایز کنم، یعنی بیارم سر جاش. میتونم جاشون رو تغییر بدم، میتونم حالا اینا رو بیام مثلا اینو بیام بچسبونم به این که در واقع فضای کمتری اشغال کنه. حالا یکی یکی اینا رو مشاهده ببینیم که حالا چه جوریه. یعنی مثلا این ابزارهایی که من اینجا دارم
احتمالاً توی ابزارهای دیگه، توی تولبارهای دیگه من اینا رو داشته باشم. پس من همین اضافیاشو از داخل این پاک میکنم. اولین ابزاری که داریم ابزار دراینگ هست. همونطور که می‌بینید من دراینگ رو که بذارم اینجا، تمام این ابزارهایی که اینجا وجود داره توی این در واقع تولبار این گوشم وجود داره. این تولبار گوشم مثل در واقع همه تولبارها میتونم ورش دارم و بیارمش کنار صفحه، جاشو جابجا کنم، مثلا بیام این ور صفحه بذارمش. حالا من عادت دارم اینو همیشه این ور در واقع کار میکنم، اینو میذارم سر جا. شما هر جایی که دوست دارید و راحت ترین میتونید قرارش بدید. خب همونطور که می‌بینید این دراینگ در واقع تمام این ابزارهایی که اینجا وجود داره توی این تولبار هم هست. پس من میتونم اینو ببندمش. تولبار ادیت رو هم در واقع اگر نگاه بکنید، باز کنار این اگر قرار بدیم می‌بینید که دوباره تمام این ابزارهایی که اینجا هست اینجا هم وجود داره. پس این ابزار رو هم من میبندم. تولبار پرینسیپال در واقع همونطور که می‌بینید تمام در واقع ابزارهایی که اینجا وجود داره و آیکوناش هم مشخصه اینجا هم وجود داره. اینم پس من میبندمش. توی در واقع کانستراکشن، تولبار کانستراکشن هم به همین شکل تمام ابزارهاش اینجا وجود داره. همینطور تولبار کامرا که حالا این دستورات چه کار میکنن ما در آینده بهتون توضیح میدیم، ولی حالا در واقع فقط بدونید که این آیکون هاش همونطور که میبینید اینجا وجود داره و میتونم این رو هم ببندم. و در واقع این تولبار آخر که get started هست، این تقریبا مهمترین دستوره که شما ممکنه در نرم افزار اسکچاپ در واقع احتیاج داشته باشید داخل این وجود داره. شما این رو همونطور که میبینید اینجا همه اینها وجود داره و من میتونم این رو هم ببندم. اما یه سری در واقع پنجره‌های دیگه ما اینجا داریم که همونطور که اول کار من بعضی از اینا رو در واقع مینیمایز کردم. به اینا میگن تری. این تری ها حالا هر کدوم یه کاری انجام میدن که حالا به فراخور موضوع در آینده من بهتون توضیح میدم که اینها چه کار برای شما انجام میدن. اگر بخواید این تری ها رو تغییر بدید، حالا تنظیمشون کنید، میتونید در واقع از منوی ویندو در واقع بخش منیج تریز رو بیارید و اینجا حالا این دیفالت تری همین چیزی که اینجا وجود داره میدید. اینا هم حالا در واقع یه سری تیک خوردن، بعضیاشون اینجا هستن، بعضیاشون تیک نخوردن. هر کدومو که بخواید میتونید بیارید روی صفحه ظاهر بکنید. حتی میتونید جای این رو در واقع بگیرید، در واقع تغییر بدید. من اینو معمولا همینجا میذارم، همین گوشه سمت راست میذارم. اگر بخواید این کارو بکنید، من بعد از اینکه اینو تغییر میدم در واقع همونطور که میبینید من اینو درگ میکنم و اگر روی هر کدوم از این فلش رو این صفحه تغییر میکنه، روی هر کدوم از فلش رو برم، اونجایی که آبی میشه این تری میره اونجا و اونجا میشینه. من الان اینو میارم و معمولا اینجای صفحه قرار میدم. خب یه دکمه این بالا داره، دکمه آتو هاید. این تو خیلی از در واقع نرم افزار شما همچین دکمه رو میبینید. من اگر اینو کلیک بکنم این تری در واقع هاید میشه و فقط اینجا این گزینه کلمه دیفالت تری اینجا میمونه. من اگه موس رو از روی این بیارم کنار و اینجا حالا در حالت عادی کارم انجام میدم، اگر موس رو ببرم روی این، اون در واقع پنل برای من نمایش داده میشه. به درد اگر بگم اینو در واقع اینجا مجددا روش کلیک بکنم، میگه سر جاش به صورت ثابت باقی میمونه. اگر من یه مانیتور دارم که مانیتورم در واقع ابعادش کوچیکه و محیط کاری که داره برام مناسب کار من نیست، میتونم اینو در واقع آتو هاید رو روشن بکنم. این هر دفعه که من لازم دارم موس رو میبرم روی این و این در واقع پنل رو میبینم و هر وقت که کار ندارم اینجا در واقع اضافه میشه به محیط کار من. یا بعضی وقتا مثلا کارم خیلی شلوغ میشه، من فقط میخوام این صفحه کامل رو ببینم، اونجا به درد همچین جایی میخوره. اما من معمولا خودم عادت دارم این رو در واقع همیشه میذارم که بمونه، چون حالا خیلی از این تری ها ما استفاده خواهیم کرد. خب برای این جلسه فکر میکنم کافی باشه. اون کلیات کار با اسکچاپ، محیط اصلی اسکچاپ رو در واقع ما اینجا برای شما توضیح دادیم. خیلی شباهت داره به خیلی از در واقع نرم افزارهای ویندوز، خیلی از نرم افزارهای مدلینگ، 3D مدلینگ و ترسیم. توی جلسات بعد به تدریج شروع میکنیم و دستورات اسکچاپ رو با هم پی میگیریم. ممنون که همراه ما بودید. باز تاکید میکنم کانال ما رو سابسکرایب کنید، برای ما کامنت بذارید، ویدیوهای ما رو اگر میدونید کسی هست که این ویدیوها و این تیپ ویدیوها به دردش میخوره باهاشون به اشتراک بذارید. ما کامنت های شما رو میخونیم و نظراتتون رو توی کارمون اعمال میکنیم. ممنون که همراه ما بودید. تا جلسه بعدی.